راهیست راه عشق که هیچش کناره نیست، آنجا جز آن که سر به سپارت چاره نیست. دعوت گرفته یار و نوشته من الغریب، وقت سفر رسیده ببین حر یا حبیب. هر جا دو راهی است، هر آیین کربلاست. خود را ببین دوباره که آیین کربلاست. مردی هنوز چشم به راه جواب ماست، یک کربلا مقابل هر انتخاب ماست. تصمیم حر در اول هنگام روشن است، تکلیف کربلا و همان نام روشن است. با عشق اوست هر که به جایی رسیده است. خیلی حسین زحمت ما را کشیده است. صعب والله ننسى وسط العين مرسى، نحر يضوي الكون مناحرنا تبكى على الخدين بنعبره. هذا اللي كتبنا أبد والله يا زهرة ما ننسى حسينا. عبدنا الله وياه وبدمنا فدينا، وعلى وعدنا اليوم ابو اليمة جينا. إلى زوار بالفطرة وبالفطر عشقنا، أبد والله يا زهرة ما ننسى حسينا. در خودم گم شده ام، آه بگو راه کجاست. خسته ام از شب پر ابر، بگو ماه کجاست. در پی دوست به کوی دگران میگردم، یار در خانه و من گرد جهان میگردم. ای خوش آنها که دمی لایق دیدار شدن، که به خال لبت ای دوست گرفتار شدن. دل پر زخم زمین گفته کسی می آید، زده فریاد که فریاد رسی می آید. ساقی از عهد و قراری از علی برگشته، پسر فاطمه با تیغ علی برگشته. میرسد منتقم خون خدا بسم الله، هر که دارد هوس کرب و بلا بسم الله. بعد قد قامت مهدی چه نمازی بشود، دل و دل دارد عجب راز و نیازی بشود. در چای روزه عکس رخ یار دیده ایم، در اربعین تلیه دیدار دیده ایم. ای شمس عالمی که قمر شد فداییت، هر کربلا رسیده نشد کربلاییت. با چشم بسته هر کسی آمد به جانبت، معلوم نیست در چه صفی رفت عاقبت. کشتند آبدان سراین تو را حسین، با نام شرع و مصلحت و دین تو را حسین. اشباهی از حقیقت مردن کوفیان، از آب هم مضایقه کردن کوفیان. ای کشته فتاده به هامون حسین ما،
ای سید دست و پا زده در خون حسین ما. صعب والله ننسى وسط العين مرسى، نحر يضوي الكون مناحرنا تفتح على الخدين بنعبره، هذا اللي كتبنا أبد والله يا زهرة ما ننسى حسينا. عبدنا الله وياه وبدمنا فدينا، وعلى وعدنا اليوم باليمة جينا، إلى زوار بالفطر وبالفطر عشقنا، أبد والله يا زهرة ما ننسى حسينا.